ارن ولی ایام هونه نوستونم حالا ایدی خب حالا همون رو نمو برم اصلا متواری نیستش چی معرفی که شخص رو تو باهاشون بگفتی قبلش من مراسم چطورشون بگم الان مثلا چطور بابام بگم ولی اون هم خوشون فعلا حالت رویشون خوب نیست ولی واقعا همه چی جره خمینی اچ هست الان خیلی چه کنیم به عمرم تا سالی بود برای چه کنیم برمش بگم مدرک دارم به حساب ترس بیامونه نمیزنه به نام روسی الان یه مدرک داریم این راحت شکایت چه کنیم امروز خواهند دنبال وکیل همون آدرس همون وکیل خوبه نه که تو ببین مال شهر ناسته کن ببرس واقعا؟ بزی پیر خیلی سونه وا چاره نیست ماشین خواهم بفرشیم خبرم نیست این سال کل یک حرفی شناخت یک فیلم دیدم چند دیده خواستم اون چیزی به وکیل وکیل من استوری و هونه نمیم بسونی مثلا چیزی مفید آمده مخوام فیلم تا دارم مدرک دارم من یا تا فیلم تا بودم یه نخر به فیلم نشون دادم که هستش کنی یا یه هونه نیزنی و نامم خب یا شکایت کنم هر چی دیوتی خب تو مدرک داری مفید من مدرک دارم یادم نیست من یک فیلم سردی سدرویدی نه بخوایم ناتر اختیار فرده داشت من پیش رو بیشه ایگم فیلم تا دارم فیلمی که حرزه ندارم هدولی شیره مالی مثل ما فیلم به تابوی نمونه ما هیچ وقت فیلم نشون سکان ساری گل یا ایه کار داشتم کار با یا ایه هونه نیزنی به نام ما خب یا میذاره شنامه با او فیلمی که ما دارم بیچارتی کنم هر کاری تری تو دیم من روحیم خرابه دی حالم خونی سای گوی طوری نی فاطمه ده هیچ چه حالیش نیومه صبح تاشو وکیل من گوش مو وز بیا هونه نبزا سارگار تا سارگار بشه نبه خب من حالا خونه نه یادتم من زرایه چی امضا کردی من نوشته بیام که این هونه در قبال لنایه ولی وقتی که من دادگاه مو پیروزی و بیام وکیل مداره که نره بده هیچی به دست نیست هونه نه تنها به تسونا هیچ کاری هم نیست هر کاری دست یاب حالا فهمید چی فهمید نه سال گفت که اینطوری با نقش امی و ما هونه زنده میسی فاطمه تا هر رو همه یه سری ما زر و بس نه الان امیم اتمام حجت کنم باد خب یا یه هونه نزدنی به نامو یا نزده من ما الان ده مدرک دارم هونه اینجا امید دوره اینجا امید با دوره آفرین دوار مالگیوته ولی دوار مالگیوته اگه هونه نبسونم خوم قشنگ به زندگی کنم ها دور روانسون به خاطر به باچی قده یا خیلی ورزنده با دوره همه بسته چطور؟
فاطمه ها روی خونی خیلی ما مریض حال روی مردم. خونه به خاطر که یه عامه میطوره حال روی خونه بشه بچه نمون بسونی این تو تو بیشتر نظری خود اشتباه قانون کردی. داره. ما اگر ما فقط 1% فکر کنم یه اتفاق سیمونه هست جایل مالتا با هم دی عوض یابی تا الان دم هوش ما و التماس کردن بیدیم خانده اونه نوتیسه اون یه چندی هم ولت آدم خان وارد نه خیرم نه ترس ما اون همونه باید شینا برای تو بلوچی درست ما- کنی برای چه ما یه تو درست همونه کنی شینا هم هیچ کاری میتونی بکنی یا باید برای هونه سام دارو چو سای مسی چی هاده سیسی کارگره گوی کارگره هم خلاص خود جشن بگیر روسی بگه اشکال ناره ولی ما این هونه نه تنها و ایستونم بلکه هم شکایت تنه کنم هم شکایت او وکیلی که نامردی که در حق ما هرچی داشته من داشته دام و وکیل که گم دور داشته بام که قشنگ با عرض زندگی کنم واسه گم که یه مثلا رای پیلش دی که این برام سرم حتی بیاری خور رای رشده چی بگویم دام هیچی ندام بگویم یا خدا کارلی که کاری داشتم تا چی کارلی که خود کارلی کارلی که خود نه بگردن مو ساری گل نه بخوام کار داشتم بخوام پرنده داشتم تا یه هم برات ها تو یعنی ها البته آفرین کارت یعنی هبرته یا شکایتی نکنی شکایت نکنی بعد نه نه سوی و چیز کنه بخوام پرنده داشتم تاش برای بپرس باش بگم این و پرنده داشتم تا وکیل نیست ما هر چی گردم و دینش وکیل نیست عده تو نشتمش عده تو صحبت کنم شاه خوب چیز گربو رو بانده میخنده و نه پیچی دامه نفسی نه فیلم ندارم سارا گفت فیلم ندارم فهمی فیلم ندارم یعنی چه؟ هونه گیاد کوری به هیگی هونه گیامه گیاد تو کور هونه آوردن هونه جام بیده هر چی بوده ما خوش بیده نه خوش منم خوش ها منم خوش نه من نیلم اینطوری تو واسه اینطوری زندگی کنی هونه جام یعنی دیگه پاونه جام پیمان کیوی صبح تا شام مزمتی که شام شو نخواستی کردم بیمارستان شیفت واسام که همین کلتون درست کنم که رنگ قولی بافتم 1000 کاری کردم که همین هونه درست کنم بعد دوری کار لشیدی نه نارو من دانشون تو بدم بانشون هونه جام بی دوره هم دونده شده دوره چومه بردی خوب گیری یا هونه نبزارنم اینا هم داری مجد دست ایگام تو اگه ارزش قائل بیستی لنا خو ایگوی الان لنا خو کور زندگی کنه تو اگه دوارگی اوتا بخواستی به همه یه بیان چه تو جوما بردی کشتی اون نراتیسته ما هم ایدونام درد همینه مخوام ایدونام تو درد همینه ده الکی نگو بیو بزنم دیا ما آدمی نیستم که بخوام عده راحت ترم برای بچه راحت ترم هلزم راحت ترم بذارم ولی آدمی نیستم که سر بزرگتر خواهم دست بلند کنم خب حالا چند بلند امام همین رو همیشه دست بلند که سرم کلم دایی بین به حال روز که بینا میچرد میکن فاطمه دتمون وصلتمون بموگیتمون پاشم ده هیچی هم نگیرم بازوی ما ارم خب ارم ولی ایام هونه نبستونم حالا بیا بسون شکایتت که کردم بسمت مزنده نفهم حالا خود مدرک دارم حالا خود ایترام بگم ترسم بزنم قلت بیافتی رو بدره بگی دیمه به انده همین ری کشتمه حالا یکم جلوتر بی آدرس کوچه ندا گو سر کوچه وایسا تامو بیام و من رو واسم دیام اومد یه نونم داخل کوهونه و سرا دیه نونم بالا حالا بریم تموستم کوچه واسیم نیم کسی نیستش بپرسیم اسمش چی بی؟ اسمش نسی؟ کریم خالدی وکیل پایی یکی دادگسته کلاهبردار بزرگ نه سمت راست برم من متویه بپرس سلام خوبی سلامتی و یخشی ایگم منی کوچه وکیل داریم خالدی بو کریم می کوچه دست در نکنم خب حالا همون رو نمو برم چه اسباب چیه چند روز پیش رفتم کی؟ چند روز اسباب چه رفتم من چند نفر دارم میام میره دنبال چی جرده یعنی به غیر از ما چند نفر در اومدن؟ من کاری چیزی کردم
شونم بر دست در نکنه. ممنون، تشکر. یا خدا. اینه کلاوردار بی تماسا دقیقا همین کوچه بچیم و من واسایم همسه همین کوچه آدرس دا بیمون یه نه؟ حالا مالن؟ تو مال چی همسه بغلی کنی؟ هوا مالن انا؟ نه. خیلی یعنی ما رو میبینی؟ نه. چون خیلی ها میری جوانکا چه؟ خب مالا در بزن. چند وقت پیش بود از ها کشیده؟ 2 روز پیش دست در نکنه پسرم، ممنون. خواستم یه پرونده داشتم که قبولش کنیم. اونا من ترین بوده پذیریم میشه نه؟ پرونده موضوع تو چه نه؟ حالا ما قبلا یه وکیلی داشتم بعد پرونده من دامش ایگه شکست خواهی بعد همین چیز دستی خواستم دوار من بسونم که یعنی دوار من بسونن و من همونم ازام نام یعنی کاری پرونده ازاحمت بچه منظور بله. بله یعنی من همونم ازام نام کار میرن تا بچه من بره بعد الان یکی پیدا بود یه فیلم نشون داد انگار خانم و وکیلم دستشون یه کاسه ما هم فیلم داشتم هم مدرک داشتم و ساری گل که مثلا دوار بیاستی خامل وکیل درام بگوی مدرک خواهر شوهرتون اسمش ساری بله و این مدرک به درد میخوره خواستم یه مشورتی کنم با شما بینم نه واقعا راستی گفت تو الان هرچی همه دینش کرده مثلا وکیل نیست نام پیشنوز میشیانه چیلی آقای خالدیه خستی نمید آقای خالدی؟ آقای خالدی کلی الان موضوع داره چندین پرونده که مال بالاسیشون پیش کلاوردار بود رو و الان فعلا اصلا متواری نیستش شما معرفی که شخصاتون میشناختونش من ما همچین دنبال وکیلی گشتم بعد رایگاه من همون این دادگاه این خیابون دادگاه بله خیابون دادستون نوشته بی پایه که دادگستری با حتما خونونان در موردش تحقیق نکردیم احتمالاً اون رفت تو نگیریم آقا که معلومی الان از همکارای ما هم هستی همکارامون بی البته مثل متاسفانه انگاری حالا نمیدونم چه شرایطی هر چیزی هر قضیه هستی پیشون هستیشون الان چندین نفر الان که من مراجعه کردم این موضوع مثل پولشون رو برداشت و رفت چندین شکایت هم علیه شیردنه و به قول گفتهشون متواری نمونه کسی به تو معرفیش پولم بشتری نقل وکاله چیزی بشتری سی پرونده تو بله نقل وکاله دارنش چی؟ یه قراردادی هم بسته که قرار مثلا یه خورده پیل هم بزن آقای حسابش ولی الان مشکل اصلی اینه که اپراتور من هستن که یک سر زنگ میزه سر گوشیمو که این پرونده شکست بخوره برن به صورت محلی هنش کنیم و هونه نبزنیم به نام مثلا خارمیرن ساختمونتونم؟ بله به دلیلی که با درومه بایندی اون چند مدت بیاد که دفعه بیمارستان روانی بستری میان موقعی که شوهر ما دست داره بیان بعد از همین طریق یه وکالت خواهر شوهرم و برای پدرش اسیه بعد دوستومه هزانت بشنه با میسه چون در خودم حال روز درستانی ناشد بعد یه سال گذشت مهارم خوبیه که مثلا یه کورس جوجوی میکروبی باید با برم بیارمش بابام ایدی سب کن و یکم بهتر رو ببرده وقتی رایم مراجعه کنشون کلوی بشنه و عمرم پرونده پزشکی بیسته هم که یعنی دمو خوبه فقط یه شوکی به هم وارد دوبی نسبت به اون شوک میگه 5 داخل وارد سابه و
این پرونده رو به وکیلم دایم برای پزشکی تو خوب بودیم نظریه پزشکی نداشته دایمش و ایرو اعتماد به ایتو جرد که عمر مثلا در هفته ما آخر هفته ترسون روز بچه تیم بعد یه بلای مسابقه داشتیم رای ما امید بیام بچه همون مونه گو ما کی آوردش گو ساریگل آوردش گو مدن میتونم بچه نظر کنم بعدش صبحش نپسوش یکی اومد دوارم بزرزه منالشتیمش به ترسم بچه نبرداشتم رمه روستای چند باشم شکایتی هم علیشون کردیم؟ نه نیشناختیمشون بچه هم ترس دارشون گم ترسم ساریگل بفهم بگو نترس بچه نظر کنه بسی همی هم شکایت حالا بچه برداشتم رم خالنینه یه دوست روز همونجا واسایم وقتی بابامون از سفر برگشتیم وقتی اومیم بیام نامه دادگاه مثل گوشی بله که شما بچه برداشتین و فرار کرد یعنی شکایت علیتون کرده؟ بچه دوزی و فرار کرد و رمت ساریگل خب اپراتور ما هر جایی که رم فیلم میگیره بشکم ساریگل فیلم تو دارم و ما راحت ترام مثلا خون تبرک کنم که مثلا این کارو نکردم بیام درومه گو نم فقط گم 2 ساعت یه دیگه کنم نکنم که بردار کنم یه حق مغزه و ما تمام فیلمه و تمام مدرکم دایم وکیل تازه با مشاکی آبی هرچی همون موقع که یه اتفاق افتاسیمو هرچی زنگ سر بشوشیزا هرچی رم به دفترش اصلا وکیلی وجود داشته و زمانی که اونو تازه با ما قانونی درومه گفت سیچه سرخود دواره آورده و هرچی سیچ توضیح دام که آقای خالدی همچین چیزی نیست و ما بچه نورد اصلا انگار نه یه چیز طلبکار بیام بده گویا مثلا هیچ چیز همون نگو و الان این فهمم این خانم و آقا دستشون یه کاسبیه یعنی با هم تبانی کردن و بیشتر از یه ما اگر مثلا این آقای هسته که اومه و ما یه فیلمی نشون داد که یه بسته اینه ساریگل دیده به وکیل و ما از اون شک کردم که مثلا وکیل دستش میه کاسب و او آقا هرچی بشکن فیلم بدون ندارم و یکم ترسم ولی حسین شهادت یا هم سیتونی دارم و همی اومیم چون مثلا یه مدرکی طوری دارم اومیم مثلا با شما صحبت کنم کلا پرونده ما ایتوبیه پرونده تون از این مدارک شمالی جیبی مدارک هم دورین فیلمله دورین نوشتل متاسفانه نیست نامه پزشکی ندورین نامه پزشکی نه خود دوباره ترام میستونم چون بیمارستان ولی یکم طولی کشه ولی ترام میستونم ولی او فیلمله ده نه چون فیلم خام شده ایجا با وکیل نه و تنها مثلا فیلمی که دارم همین فیلمیه که ساریگل او بستن داغ آقای خالدی محتویات بسته مشخصه این شخص داره شهادت میده که محتویات او بسته چیزی بلا یا رشوه‌ای میه پول میه طلا جواهرات میه فیلمش چطوری بی که مثلا او کسی که فیلم گرانه و ایرو کرده بیان سر و این گفت تو برای وسیله بستون تا بیان و هم به تو فیلم نرک صداشون مشخص کامل و نیاز نیست که مثلا ما بگم که محتویات مشخصه بله که چی گم طوریه پرونده که پرونده خیلی پیچیده‌ای با این شرایط الان هم علیه شما به جرم سرقت بچه به قول گفته دوز بچه آدمربایی خود شکایت کرد آخه این شکایتشون که هنوز پابرجا داخل دادگستری درسته؟ یه شکایتشون از این برم شما این فرمایید که شما ساختمونه بشودین یعنی شما قولنامه کردی ساختمونه بشودین سند چند انتقال نه یعنی فقط بابت یه هزانت شما چی کاری کنید؟ فقط سیدورم آخه من نانیم وکیل تو بهتون به چی کاری کنید؟ بله وکیل گفت برن همینطوری چشم محلی هونه بزن به نامش بعد ما این چند مدت اما من رحمت کناره اصلا با جل رفتگان با یا مامانم یا کاری مثلا مشکلت نکنه ممنونه که این کار انجام داد فقط صرفا مثلا باز انگار حال روی خون نمیه که گم فقط ننانه بیارم ترسون سالگل برداره فرار کن و ما اصلا دوام مثلا پیدا نکنیم
فقطش کن کسی زنگ میزن نه جریان ما همین خب بعد شما باید یه کاری سیما با شرایطی که پیش اومده احتمالاً وکیلتون اصلا مدارکی که شما بهشون دیدین احتمالاً شاید اصلا سر پرونده نزد جلسات آگاه خودتون رفتین مدارک آیا به دادگاه دلیلی داد ما خبر ندارم ما خود یکم وکیل گرام که مثلا کلا روال قانونی رو پیش یعنی برده هیچ جلسه اصلا خودتون حضور نداشتین اصلا حضور نشدم نه و ما هم تعجب کردم مثلا ما ویراور ایشنافتم مثلا اگه دختر با توسط مادر بود بله و ما تعجب کردم مثلا چطوری مثلا این طوری کنه طبق قانون که 2 تا به قول گفته از بعد تولد تا 7 سال دست مادر باید حالا اولش به خاطر شرایطش که شما مشکل پزشکی داشتید اما بعد از اینکه شما تاییدیه پزشک روان پزشک بیمارستان حالا به قول گفته داشتید دیگه نه ولی هیچ مشکلی زیر رضانت نداشتید منونو وکیلتون چی کرده اصلا مشخص نیست منونو حالا شما با این صحبتی که به قول گفتنی عینی توانی داریم بشین چسبونین به قول گفتنی احتمال داره اصلا ایشون رو پرونده رضانتتون اصلا هیچ کاری نکرده بود نامه‌های شما اصلا به دادگاه تحویل نداده بود زمینه پرونده نکرده بود و به همین دلیل باعث شده که اصلا شما رأی به توصیف صادر رو و یعنی ما اگه با این مدارک شواهدیش که شما فرمایین ما 100% ترس تو حکم بگیرم به قول گفتنی و حکم رضانت تو بگیرم حالا به قول گفتنی ما باید بریم پرونده‌تون رو بخونیم مطالعه کنیم مدارکی که دورین مجدد بیارین سیما هر چیزی که دورین هر چیزی که نورین مجبوریم بریم ببینیم سر پرونده آیا چیزی هست یا نه به قول گفتنی بعد بیاریم مطالعه‌شو کنیم تا ما جواب نهایی خدمتتون عرض کنم مشکلی سی وکالتش نیست ما وکالتتون رو گیریم اعلام جرم میکنیم علیهشون هم علیه وکیلتون اعلام جرم میکنیم به قول گفتنی چون متواری رو بیده سی توانی کنیم علیهشون اعلام جرم کنیم شکایت کنیم حالا ببینیم سی موضوع ساختمون چی بود یا علیه همون خواهر شوهرتون میتونیم اعلام جرم کنیم اگه ایشون بدونستن که واقعا چنین مدارکی هست و به دادگاه نگفته بود همون هم جرم به قول گفتنی این هم هست این سری بالاخره شرایط دوری انشاءالله با این شرایط مدارک ما پیش بریم میتونیم به قول گفتنی ما یکم خالی رو بیام چون هزینه که گفته بیر خیلی سنگینی بسیم و ما جورش کم دارمش خواهم من هزینه شما چجوریه و ما چطوری باید وکاله این پرونده با این سنگینی و این پیچیدگی چون موضوع شما خیلی پیچیده یعنی شما اگه روز اول میومین که فقط بس این هزانت بی ما خیلی سری کارش انجام میدیم خدمت اصلا موضوعی نداره چون شما نامه داشتید اما الان این موضوع از هزانت خارج رو بیه کلاهبرداری هست به قول گفتنی آدم ربایی هست چند تا پرونده الان ادغام رو با هم سر این موضوع ما حداقل سی موضوع سی پرونده حداقل 100 تومن نقل وکاله کنیم حداقل 100 میلیون تومن نقل وکاله کنیم تا هر 4-5 تا پرونده تونه وکالتشون رو بگیرن و برن دنبالشون و به قول گفتنی با مدارکی که ایدین دورین احتمال موفقیت در پرونده خیلی بالاه در دوستان این پیل اولیش خیلی شما حداقلش اینه که باید یا نصفش بگو بدین اگه دارین که همه‌شو باید بگو بدین به نفع خودتونه اگه ندارین حداقل باید نصفش بگو بدین ما مثلا جوری نمیام که مثلا شاید مالیم بد بود ما پرستارم مثلا بله ولی یکم خالی کردن مثلا کلا همه چیز میسم پس انداز شد اگر از شما مثلا مدارک یا بودتون یه لطفی در حق بکنید ماشین ماشین چی دارین؟ یه پرایدی دارم ماشین مناسب فروش بعد عقب فروخت و شما حالا فعلا بعد شروع مدارکش رو بیارین یه وکالتی به اون بدین تا اون به قول گفتنی برم پرونده‌تون رو مطالعه کنم با تو تماس بگیرم چون مجدد بیاین بهتون بگم اون شرایط پرونده تو اینطوریه و کی چقدر کاری قبل از اینکه انجام داده بی ما اصلا شما رو در جریان بریم شاید مثلا کاری شما انجام میداد فقط شما نریجی پیگه توی سیف ما باید اول شما رو در جریان پرونده‌ای که وکیلتون پیش برده تا اون اندازه ببینم چه کاری باید انجام داد برام بعد به قول گفتنی خودم مابقی پرونده‌تون پیشیدم هم 30,000 قولیتون کسی کوچ بسونم بچه‌تون بیارم تکتون تلاش نمی‌کنم سی موضوع ساختمون که این بشودین تلاش نمی‌کنیم حالا تا ببینیم نتیجه رسه امروز که رم تش و گم سی چون همچین کاری نکردیم چون ما امروز رم تشت نم درست بیا غلط ما رم تساری بود و گم من دور زیادتر
درامگا انگیزنی و الان الان حکم تخلیه خونت هم میسونم و باید از خونه بزنی سرمانه باید یه جایی هم پیدا کنم که اساسی هم بدونم رو شما قانونا چی سند بدامشون انتقال ده زیاد سنده ایشون میتونه قانونا حکم تخلیه علیتون بگیره ولی یک ماه همون معذر که بیام یک ماه زمان کشیده فرصت بشه 3 به هر صورت تا بعد از یک ماه داره شما رو تخلیه کنه چون قانونا سند به نامشونه و یه طولی کشه تا ما بخوایم بیایم حالا بحث ساختمون پیش بکشیم مثلا چه سندش به قول گفتنی شما فریب دار با فریب به دست آوردن ساختمونه بخوایم شاید بتونیم بخوایم سر پرونده مجدد کار کنیم حکم بگیریم اون طولانیه یعنی شما مجبورید که از اون محل جابجا بکنید یه هونه دیگه بگیریم تا بعد ما سر پرونده شکایت کنیم ببینیم بتونیم ملکتون رو بهتون برگردونیم یا ما خیلی چون پرونده واقعا پیچیده به شما انتقال سند رو انجام دیم و یه چیزی که انتقال سند رسمی شکستن انتقال سند رسمی بسیار کار سخت و زمانبری از نظر داره این مثلا ما اگه سند برم شکایت کنم سالی بار بیچ آمانده میتره سند نانه بسونه و مثلا و دوباره بخواه سیل نانه بخوام دهن و شکایت نکنم این موضوع هزانتتون با نامه هایی که ایویدونی که باید بنده بخونم البته چیزی شما ما باید ببینیم رویت کنیم و خودمون بخونیم پرونده روالش ببینیم بعد بهتون نظر قطعی میدیم اما با شرایطی که شما دونین هزانت بچه ما داریم هزانت 3 تو بسونیم اونه اگر ریخوان ببیننش در حد این ملاقات چند ساعته به اونه چون خانواده پدریشن بالاخره حق دارن به قول گفتنی که نوشون نه خواهرزادشون رو ببینن به قول گفتنی یا راه اشتباهه شما یکی که وکیلتون متاسفانه از بعد حادثه وکیل خیلی خوبی نبی و موضوعدار بی مورددار بی چندی پرونده علیهش بهتون گفتم تشکیل رو بیده یعنی شما باید اولش مشورت بکردیم ببینیم دعاوی خانواده تو وکیل بهتون تشکیل شما متاسفانه اولش مشورت نکردیم رفتیم هزینه‌های دین به قول گفتنی خیلی به خودتون ضرر وارد کردیم هم از نظر روحی بچه‌تون بیارن سی شما اذیتی است هم که الان با توانی ترسن ساختمونتون رو به توی سیدن و به قول اجرا اشتباه کردیم دیگه با شرایطی که اما باز هم اومد که یه وکیلی الان باز بپرسیم ما نشناسه اومد یه وکیلی که بیتره به قول گفتنی برای حقتون رو بسونه بتونه دستون در نکنه شما کارتون الان ما هر جوری که بابی هم قلوپایی شما نجور کنم ولی شما اصلا این کار سمون مشکلی نیست شما مدارکتون رو بیارین هر چیزی که دورین بیارین ما پرونده‌تون رو یه وکالتتون رو برام مطالعه کنم بیرون به قول گفتنی چرا مالی و به قول گفتنی سیتو انجام شد دستون در نکنه حالا اقبال رسیم کنم شما با اجازه خدا نگهدار سلامت خیلی ها چی بیارم فتی؟ بکش ها همون نفیسه همون مرغ با همون سرطن بیا لینا مامان زندهی اذیت نکن یه خورخوری بابا یوم سهرا نفی با مامان گوی برنجه رو کنه با او همونه داره کارش انجام خیلی بچه بشه؟ نه گوش بدم به هم دیگه بدیم باید بزنیم نشمش کنم دو تا چه نخی؟ اونو بدیش نه دایی بیا برو داشتم موهاتو درست میکردم خانم خوشگله خودش خب اینجا موهاتو بگیر لنا تا من برم کشیمو بیارم برات لنا اینا رو محکم بگیر اینا بل نکن تا من برم مو بهم بیارم برات خب صف بگیرش آجیو بوس کن بیا پسرم میگه طوری بگیر بابا آجیو بوس کن آجیو اینجا آجی اینجا جانا
چه خوشگل شده. اینو مامان کلید بده. چی خواهد مامان چی باشه الان براش میارم. چی؟ نه مامان نمیشه این نمیشه. این دوست داری زنده بری داخل بده. اگر دوست نداری نمیشه. چیز داری؟ یه خسن کنم. ها معلوم. بیا لیلا. دوست کرده. نرسی؟ چه خودی زوری؟ آخ خوب قشنگ تیزی کن. لیلا خانم. آیش مشاوره رسید؟ نه خوبه؟ کاشان برات خیلی ببرید. قاشقال کورونه ها نو کورونه کاسه با مسافه باید کام توریه اینش کن که بس بود هستم سوش بیانسان اما اونو برنده کاسه میبینم میرو ماما ترشیه رو بکنم ماما ترشیه هم یه سال 4 تا بگیرم برای به ترشیه هم اگه من میره اون برای رو خورم اگه که باید که باید نخوریم همه
کشه؟ خدا باشون چه؟ شون فقط توشونه بیارم. مایا ترشه کیسه؟ نه ترشه کنم. او ترشه کیسه؟ خدا ممکنه ها. ترشه کنم بیارم. Birine o sade bebek. بابا سینه بزن. سینه رو بکن. آره. نه خورماده. Dessa vai a ver? Ah, Pode ir a ver. باشه رسید. زنونه. تمام خود که بازار بسیار داره. نه منانه همه همیده بیاد. بیبر بود جوان والی نانی اصلا فیلم میگیره کردی حواست نیفتی بابا نه حواس نیست زیرش
جلو نمیشن یا نیوف جلو بله من ساعت یعنی بیشتر اومده بیشتر